در این شب و روز فعالیت بازارها خیلی فعال بوده. طلبات اهالی به محصولات خوراکواری، شیرینی‌ها، میوه و سبزیجات و مال‌های گوناگون زیاد است. در چنین شرایط نقش مقامات مربوطه بهداشتی و سانیتری مخصوصا مهم بوده. نظارت قطعی بازارها برای حفظ سلامتی اهالی اهمیت اولین درجه پیدا می‌کند. مطابق به دستور سپارشی رئیس ولایت، نمایندگان کمیسیون هماهنگسازی بین اداروی نزد مقامات اجرایی حکومتی دولتی ولایت سوخت اوید به بلند برداشتن صفت خدمترسانی در ساحه سودا، خوراک عموم و خدمترسانی معیشی در بازار پنجشنبه و گرد و اطراف آن سنجش‌های علاوگی گذراندند. کارمندان و متخصصان مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی ولایت، ریاست کمیته بخطری عضوقواری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت، مرکز استانداردیزاسیون خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت و ریاست رشد اقتصاد، سودا و مانیتورینگ ولایت سوخت به صفت محصولات، مهلت استفاده، شرایط نگهداری و فروش مالها دقت جدی داده، منع فروش محصولات مهلتش گذشته پس صفت یا بدون حجت‌های تصدیق کننده صفت را به سوداگران و فروشندگان بار دیگر فهمانیدند. مسئله با فرارسی سال نو میلادی برای کودکان توفای سال نوی را خریداری میکنند مردم و نیاز به این چیز زیاد میشود و بعضی از فروشنده ها سوء استفاده از وقت‌های معینی که مثلا مردم نیاز به توفای سال نوی عموما با خوریش و دیگر زیاد میشه در عرفه سال نو استفاده برده بعضی محصولات‌های پس صفت و خلطه‌های سال نوی برای کودکان پیشنهاد میکنم. با این خاطر امروز ما تصمیم گرفتیم که در حدود بازار پنجشنبه و دیگر بازارهایی که در حدود شهر خوجند هستند کارهای فرماندهی را براه مانیم. در هفته سنجشی ساختارها به فروش گوشت، محصولات شیری، قنادی، نوشاکی‌ها و محصولات زود ویران شونده دقت مخصوص داده شد. همچنین حالت سانیتری نقطه‌های سودا، رعایت قاعده‌های گیگینی شخصی از جانب فروشندگان، تازگی محیط بازار و پرتابراری مورد نظارت قرار گرفت. مرکزهای آزمایشی وظیفه‌داران محصولات خوراکواری را از لحاظ مطابقت به طلبات بهداشتی و سانیتری مورد سنجش قرار دهند. در روند آزمایش صفت، ترکیب، مهلت استفاده، شرایط نگهداری و بخطری محصولات تحلیل کرده شده. در حالت مطابق بودن محصولات به معیارهای مقرر شده خلاصه سانیتری و سرتیفیکت اجازه فروش داده می شود. 64 دکان‌های گوشت هست. محصولاتی که شیری هست 24 فروشی محصولات شیری هست. هر روز همه نتیجه گرفته سنجش گذرانده. خلاصه سنجش را متخصصان ما بوده دسترس کرده می شود. محصولاتی که پس صفت سودا باز داشته و کلیماتوریا نیست بود که می شود. هدف اساسی چنین نظارت پیشگیری پنجشوی بیماری‌های سرایتی و حفظ حقوق استعمال کنندگان ارزیابی گردید. بنا به معلومات متخصصان ساحه در حالت‌های آشکار گردیدن قاعده ویرانکنی‌ها، مقامات بهداشتی و سانیتری حقوق دارند چاره‌های تاثیررسان از جمله جریمه محدود یا منع کردن فعالیت فروشنده را تطبیق نمایند. مطابق طلبات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان در حالت آشکار گردیدن قانونشکنی وابسته به تامین امنیت سنتری اپیدمیولوژی اهالی به شخصانی که به قانونشکنی راه دادند مطابق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان به جوابگری کشیده میشوند، یعنی که چاره‌های مأموری انتظامی اندیشیده میشوند. در مجموع نظارت بازار از جانب مقامات بهداشتی و سانیتری برای حفظ سلامتی اهالی، تامین صفت محصولات و بلند برداشتن سطح فرهنگ سانیتری جامعه اهمیت کلان دارد. رعایت قطعی طلبات سانیتری در بازارها عامل مهمی زندگی سالم و امنیت اجتماعی به شمار می رود. همچنین به صاحبکاران و فروشندگان توصیه داده شد که در عرفه ایدها نرخ‌های محصولات را سنئی بلند نکرده، منفعت استعمال کنندگان را به اینابت گیرند. مستان محیدی لازاده، دلیل علی شیرزاده، مظفر صابرов اخبار.